تو این ویدیو امروز قراره که لنز جدید سونی که تازه چند روز معرفیش کرده، یعنی لنز 16-25 با دیافراگم 2.8 جی رو با همدیگه بررسی کنیم. رفقا سلام، من محمد مشکات هستم و اینجا چنل استودیو کار. خب چند روز اخیر سونی اومد از لنز جدید خودش یعنی سونی 16-25 f2.8 جی رونمایی کرد. خب این لنز خیلی سبکه، خیلی کامپکته، خیلی جمع و جوره. خوراک اینه که شما روی گیمبالای حالا معمولی ببندید، نه نسخه‌های پرو مثل آرستیری مینی و حالا نسخه‌های قبل‌تر و ضعیف‌تر به نسبت نسخه‌های پرو. وزن خیلی کمی داره، فقط 409 گرم وزن داره و قیمتش هم اگر بخوایم با 16-35 جی مستر f2.8 مقایسه کنیم قیمتش تقریبا نصف شده، ولی شارپنس همونه، میتونه باش رقابت کنه، کیفیت خیلی خوبی داره، تصاویر فوکس خیلی سریع داره و همه چیزش عالیه. فقط تنها موردی که داره و نقصش هستش و خب قیمت هم اومده واقعا نصف شده دیگه. حالا کیفیت بدنه اینا همه چیز عالی. چیزی که توی اکثر حالا شرکتایی که لنز میسازن وجود داره بحث دیستورشن هستش. توی لنز 16-35 جی مستر با f2.8 ما دیستورشن خیلی زیادی نداریم روی فوکال 16، ولی روی لنز 16-25 روی فوکال 16 ما به شدت دیستورشن یا اوجاج داریم توی گوشه‌های تصویر و تصویر ما انگار برآمده شده، خراب شده، یه دفرمگی خاصی شکل میگیره. و علاوه بر اون توی گوشه‌های تصویر، حالا من یه سری عکس و فیلم براتون قرار میدم، حالا یه صفحه‌ای هستش که باش تست دیستورشن و اوجاج تصویر رو میگیرم و شارپنس لنز رو. اون عکسی که تهیه میشه شما اگر مرکز تصویر رو نگاه کنید ببینید شارپنس عالیه، ولی زمانی که گوشه‌های تصویر میرید میبینید شارپنس افت کرده و یه وینیت یا گوشه‌های تصویر اومده تاریک‌تر شده که توی اکثر لنزهای اولترا واید و واید این هستش، ولی خب این خیلی بیشتره. حالا زمانی که شما دیافراگم لنز رو میبندید این شارپنس بهتر میشه، وینیت خیلی کمتر میشه، ولی بازم اگر این لنز این معایب رو نداشت میتونست یه لنز اولترا واید زوم خیلی خوبی محسوب بشه. حالا این دیستورشن و اوجاج تصویر و این گوشه ها رو میاد خراب میکنه، یه مقدار برآمدگی ایجاد میکنه، دفرمگی درست میکنه توی تصویر ما. روی فوکال 25 خیلی خوبه و خیلی شدتش کمتر میشه، ولی خب اگر بخوایم از فوکال 16 استفاده کنیم این مورد وجود داره که حالا میتونیم نرم افزاری یا با تنظیماتی که توی دوربین ها وجود داره این دیستورشن رو تا حد خیلی زیادی از بین ببریم و زیاد جای نگرانی نداره، به خصوص با این قیمتی که داریم برای این لنز پرداخت میکنیم. البته این مورد رو باید بهتون بگم که لنزهای مثل 16-28 سیگما برای تامرون یادم نیست، حالا عکسش رو براتون قرار میدم، رقیب داره این لنز، ولی خب اون لنز هم حالا معایب و مزایای خاص خودشون رو دارن، ولی قیمتشون به شدت به نسبت سونی $300-400 ارزون تره. این لنز هم مثل خیلی دیگه از لنزها لرزشگیر نداره، ولی خب بقیه چیزاش اوکیه، ولی خب دوربین شما که لرزشگیر داره دیگه جای نگرانی برای لرزشگیر نداشتن لنز وجود نداره. دهنه این لنز هم 67 میلیمتره که حالا اگر شما از لنزهای دیگه‌ای که دهنشون 67 میلیمتر استفاده میکنید و یک سری فیلتر و چیزهای خاص دیگه دارید برای اون لنزها، شما راحت میتونید روی این لنز هم ازش استفاده کنید. این نرید فیلتر با حالا ابعاد مختلف، شکل‌های مختلف، نوع‌های مختلف بگیرید برای این لنز اگر خواستید بعدا تهیه‌اش کنید. خب یه مورد دیگه هم من بیام راجع به این لنز به شما بگم که ما اومدیم با 16-35 جی مستر مقایسهش کردیم و خب خیلی اومدن با 16-35 جی مستر مارک 2 مقایسهش کردن، نسخه دوم یا نسل دومش اومدن مقایسه کردن و خب به لحاظ شارپنس و سرعت فوکس اینا همه چیز اوکی بود، ولی خب دیستورشن مشکل داشت. ولی خب زیاد به لحاظ قیمتی بخوایم در نظر بگیریم این دوتا لنز رو زیاد مقایسه خوبی نیستن. میتونیم با لنز 16-35 خود سونی ولی سری جی با دیافراگم 4 ما مقایسهش کنیم که قیمتش یه ذره از اون بیشتره، ولی خب به لحاظ دیافراگم و چیزای دیگه بهتره، سرعت فوکس اینا، شارپنس هم تقریبا شبیه همه، ولی خب تو دیستورشن باز این 16-25 مشکل داره به نسبت 16-35 f4، ولی خب دیافراگم بازتر باشه دست و بالمون بازتر برای تصویر برداری و همچنین عکاسی. حالا شما از این لنز میتونید برای عکاسی معماری
مناظر، طبیعت، عکاسی شهری، همچنین تصویربرداری اینها رو به راحتی استفاده کنید. خیلی عالیه حتی برای تصویربرداری و عکاسی ودینگ. چرا؟ چون توی عکاسی و حالا تصویربرداری مراسم‌های ودینگ و حالا عروسی و این چیزا یه سری معماری یا حالا تالار و ساختمون این هم وجود داره و چون لنز اولترا وایدی محسوب میشه و توی اونها هم ما میخوایم معماری رو در نظر بگیریم، میتونیم بگیم که توی ودینگ هم این لنز کاربرد داره و همچنین اکثر جاها، مخصوصا خود ما که کار تیزر انجام میدیم از جای مختلف، کارخونه ها و نمایشگاه ها، میتونه لنز پرکاربردی باشه ولی به نظر من زیاد ارزش خرید نداره با توجه به تجربه من و کارهایی که من انجام میدم. چرا؟ چون این 16-25 فوکال محدودیه. 16-35 خوبه، میشه گفت عالیه، ولی 16-25 کمه. ولی خب سونی اومده قیمت رو کمتر کرده، همون شارپنس و کیفیت رو میخواسته بده. حالا دیستورشن که حالا مورد داشت باش راجبش صحبت کردیم، میتونیم بگیم هم اوکی، میتونیم بگیم نه، ولی خب به نظر من اوکی نبود. چون من با قیمت $800 اومدم لنز مثلا تامرون 2040 رو تهیه کردم که خب فوکال بالاتری داشته باشم تا 40 دارم. درسته مثل 16 اولترا واید نیستش ولی خب 20 کار منو جواب میداده. ولی اگر شما اولترا واید خواستید 16-35 به نظر من گزینه بهتری اگر محدودیت بودجه ندارین. اگر داشتید میتونید روی 16-35 f4 سری جی یه مقدار فکر کنید. خب دمتون گرم رفقا، خیلی سریع میخواستم این لنز رو به شما معرفی کنم. اگر سوالی، نظری، موردی، انتقادی راجع به من، کانال و این لنز داشتید حتما کامنت بذارید، راهنماییتون میکنم. دمتون گرم، موفق باشید.